به نظرم سینما قبل از هر چیز یک سرگرمیه، اما هر نوع سرگرمی میتونه انواع مختلفی داشته باشه. میتونه جدی و روشنفکرانه باشه یا موقتی و نگرانی‌های روزمره رو از یادمون ببره. چون واژه سرگرمی میتونه چنین گستره وسیعی رو داشته باشه، معتقدم که سینما باید مهمترین رسانه داستانگویی عصر ما باشه. کریستوفر نولان. آماده اید تا به دنیای پیچیده و شگفت‌انگیز کریستوفر نولان قدم بگذارید؟ کارگردانی که با فیلم‌هاش مرزهای واقعیت و خیال رو در هم شکسته و تماشاگران رو به سفری ذهنی و پر از پیچ و خم میبره. هر فیلم نولان یک شاهکار سینماییه که شما رو به فکر فرو میبره، از اینترستلار تا اینسپشن، و تا مدت‌ها پس از تماشای فیلم قطعاً ذهنتون رو درگیر خودش میکنه. شیوه فیلمسازی نولان ترکیبی از داستانگویی پیچیده، جلوه‌های بصری خیره کننده و موسیقی متن تاثیرگذاره. نولان با استفاده از تکنیک‌های نوآورانه و روایت‌های غیر خطی تماشاگر رو به چالش میکشه و شما رو وادار میکنه تا به جزئیات دقت کنید. نولان به جای استفاده از جلوه‌های ویژه کامپیوتری ترجیح میده از جلوه‌های عملی واقعی استفاده کنه که همین ماجرا باعث میشه فیلم‌هاش حس واقع گرایی بیشتری داشته باشن. سبک فیلم‌های نولان معمولاً تاریک، پیچیده و پر از تعلیقه. نولان به موضوعاتی مانند زمان، حافظه و هویت علاقه‌منده. این موضوعات رو توی فیلم‌هاش به شکلی هنرمندانه به تصویر می‌کشه. فیلم‌های کریستوفر نولان نه تنها از نظر بصری جذابن، بلکه از نظر فکری هم چالش برانگیزن. توی این ویدیو به بررسی آثار این نابغه سینمایی می‌پردازیم و رازهای پشت پرده فیلم‌هاش رو کشف می‌کنیم. از ممنتو تا شوالیه تاریکی که با ساختار غیر خطیش تماشاگر رو شگفت زده میکنه. به عنوان یکی از بهترین فیلم‌های ابرقهرمانی تاریخ هم شناخته شده. هر فیلم نولان یک تجربه منحصر به فرده. پس با ما همراه باشید و آماده بشید تا به دنیای نولان وارد بشیم. نوع نگارش فیلمنامه‌های نولان هم بسیار منحصر به فرده. اون معمولاً با برادرش جاناتان نولان همکاری میکنه و فیلمنامه‌هایی با ساختار پیچیده و غیر خطی می‌نویسه. این فیلمنامه‌ها اغلب شامل چندین خط داستانی موازی هستند که در نهایت به یکدیگر میرسن. کریستوفر نولان به جزئیات بسیار دقت میکنه و هر صحنه رو با دقت برنامه‌ریزی میکنه تا تماشاگر رو درگیر داستان کنه. با توجه به این مقدمه‌ای که گفتیم، احتمالاً حدستون اینه که کریستوفر نولان فقط توی ژانر علمی تخیلی فعالیت داره. ولی باید بگم که وقتی به کارنامه این کارگردان منحصر به فرد رجوع میکنیم، میبینیم که توی ژانرهای مختلفی آثار بسیار شگفت‌انگیزی داره. با هم ژانرهای مختلفش رو مرور میکنیم. درام جنایی. ممنتو یک فیلم درام جنایی با ساختار غیر خطیه که داستان مردی رو روایت میکنه که حافظه کوتاه مدتش رو از دست داده. توی این ژانر فیلم اینسومنیا رو هم این کارگردان ساخته که یک فیلم جنایی و روانشناختیه که داستان دو کارآگاه رو در حال تحقیق درباره یک قتل در آلاسکا دنبال میکنه. توی ژانر ابرقهرمانی سگانه ای رو داریم که سال 2005 ساخته شروع شده و تا 2012 فیلم سوم رو اکران میکنه با عنوانهای بتمن بیگینز، The Dark Knight و The Dark Knight Rises. این سگانه یکی از معروف ترین و بهترین مجموعه های فیلم ابرقهرمانیه. توی ژانر درام تاریخی هم کریستوفر نولان دانکرک رو خلق میکنه که یک شاهکار سینمایی، یک فیلم جنگی که داستان تخلیه دانکرک در طول جنگ جهانی دوم رو به تصویر میکشه. البته نولان به خاطر فیلم‌های علمی تخیلیش مثل اینسپشن، اینترستلار و تنت معروف شده، اما همونطور که میبینید توی ژانرهای مختلف فعالیت کرده و تونسته توی هر یک از اونها موفقیت‌های بزرگی رو کسب کنه. کریستوفر نولان از کارگردان‌های مختلف الهام گرفته که تأثیرات اونها رو توی آثارش میتونیم ببینیم. چند تا از اون کارگردان‌ها رو با هم مرور میکنیم. نولان بارها از فیلم‌های کوبریک به عنوان یکی از بزرگترین الهامات خود یاد کرده، به ویژه اسپیس اودیسه 2001. او به دقت و جزئیات کوبریک در ساخت فیلم‌ها و استفاده از جلوه‌های بصری واقعی علاقه‌منده. نولان از فیلم‌های تخیلی و علمی ریدلی اسکات مانند بلید رانر و ایلین الهام گرفته. او به توانایی اسکات در خلق دنیای پیچیده و واقع گرایانه بسیار علاقه‌منده. علاقه نولان
به مهارت هیچکاک در ایجاد تعلیق و استفاده از تکنیک‌های روانشناختی در فیلم‌هاشه. این تأثیرات رو از آلفرد هیچکاک در فیلم ممنتو و اینسومنیا میتونین ببینین. نولان از سبک واقع گرایانه و استفاده از نورپردازی طبیعی در فیلم‌های مایکل مان الهام گرفته. فیلم هیت از مایکل مان یکی از فیلم‌های مورد علاقه نولانه و تأثیرات اون رو در سگانه شوالیه تاریکی میتونید به وضوح ببینید. این کارگردان‌ها هر کدومشون به نحوی به سبک و شیوه فیلمسازی نولان تأثیر گذاشتن و به او کمک کردن تا دنیای سینمایی منحصر به فرد خودش رو خلق کنه. کریستوفر نولان به دلیل علاقش به داستان‌های پیچیده و چندلایه به ساخت دنیاهای پیچیده و منحصر به فرد در فیلم‌هاش معروفه که از چندین روش مختلف برای ایجاد این فضا استفاده می‌کنه، مثل استفاده از رنگ‌های سرد و تیره تا حس تعلیق و رمزآلودی رو تقویت کنه. غیر از اینکه روایت‌های نولان معمولاً غیر خطی‌اند و موضوعات فلسفی مانند زمان، حافظه و هویت و واقعیت رو پیگیری می‌کنن، می‌تونیم جزء مشخصات خوب فیلم‌های نولان این رو بگیم که با تیم‌های بسیار خلاقی همکاری میکنه، مثل نویسندگی هایی که برادرش جاناتان براش انجام میده یا آهنگسازی مانند هانس زیمر که باش همکاری میکنه و بازیگران بسیار شاخصی که توی تمام آثارش میتونیم اونها رو ببینیم. کریستوفر نولان به دلیل استفاده از جلوه‌های واقع گرایانش چه توی صدا و چه توی تصویر هم معروفه که از CGI در حد اقل موارد استفاده میکنه و از دوربین‌های قطع بزرگ هم توی کل فیلم‌هاش استفاده میکنه که اونها رو متمایز میکنه. ما حتی میبینیم که توی یک سری از فیلم‌هاش از لنزهای تله یا زوم کردن با دوربین استفاده نمیشه و ترجیح میده که دوربین رو به سوژه نزدیک بکنه و اینها جزء تکنیک‌های کاری اونه. به طور مثال توی فیلم اینسپشن به جای استفاده از CGI ما میبینیم که یک اتاق رو روی یک محور چرخان قرار میده و اون اتاق هتل رو در واقع به طور کامل میسازه که بتونه این صحنه‌های چرخش اتاق رو فیلم برداری کنه. یا در فیلم اینترستلر ما میبینیم که اقیانوس کم عمقی رو در ایسلند پیدا میکنن که تمامی فیلم برداری ها اونجا انجام میشه. جالبه بدونید که لوکیشن فیلم دانکیرک هم دقیقاً همون لوکیشن اقیانوس بسیار وسیع و کم عمقیه که توی ایسلند قرار داره و توی فیلم اینترستلر به عنوان یک سیاره دیگه ازش استفاده شده بود. راجع به فیلم دانکیرک این رو هم جالبه بدونید که تمامی صداهای جنگی که میشنوید و روی فیلم قرار گرفته صداهای واقعی جنگی هستن که ضبط شدن. همین روش ها هستن که نولان پیش میگیره و به اون کمک میکنه تا دنیای پیچیده و واقع گرایانه‌ای توی فیلمهاش خلق کنه و تماشاگر رو به خودش جذب کنه و طبیعتاً تجربه منحصر به فردی رو برای اونها ایجاد میکنه. به عنوان آخرین اثر نولان میتونیم اوپنهایمر در سال 2023 رو نام ببریم که ماجرای زندگی جی رابرت اوپنهایمر، فیزیکدان نظری و یکی از اصلی ترین افراد در پروژه منهتنه که منجر به ساخت اولین بمب اتم میشه. شخصیت نولان بسیار کمالگرا، نوآور و خلاق، متمرکز و مصمم، با علاقه بسیار زیادی به علم و فلسفه است. و جالب بدونید که بسیار هم به قول منتقدان همکار پذیره، یعنی با گروه‌های مختلفی به شدت خوب میتونه تعامل کنه و همکاری کنه و بهترین بازده رو از بازیگرانش داشته باشه و کارگردانیه که بازی‌های بسیار خوبی میتونه از بازیگرانش و تیم بازیگریش بگیره. این بخش قابل تحسینش رو میتونید توی فیلم The Prestige و The Dark Knight ببینید. توی بعضی از آثارش منتقدین نقدهای تندی هم داشتن، مثل پیچیدگی بیش از حد توی فیلم تنت یا احساسات بسیار سرد در فیلم دانکرک و اینترستلار یا دیالوگ‌های سنگینی که توی فیلم اینسپشن استفاده میشه. اینها هم بخشی از نقدهایی بود که به آثار نولان میشه. نولان تقریبا برای تمامی فیلم‌هایی که ساخته در گلدن گلوب هم نامزد شده و هم جوایزی رو دریافت کرده و جوایز بفتا هم به همین شکل.
ولی اولین اسکاری که نولان به عنوان کارگردان دریافت میکنه در سال 2024 برای فیلم اوپنهایمر. نولان تونسته ترکیبی از موفقیت تجاری و هنری رو به دست بیاره. فیلم‌های اون بیش از 6 میلیارد دلار در سطح جهان فروش داشتن و بسیاری از اونها توی فهرست بهترین فیلم‌های زمان خود قرار گرفتن. این ترکیب نادر از موفقیت تجاری و هنری اون رو بین کارگردان‌های برجسته قرار داده. نولان افتخارات متعددی رو کسب کرده، از جوایز اسکار، بفتا و گلدن گلوب گرفته تا معرفی اون توسط مجله تایم به عنوان یکی از 100 شخص تاثیرگذار جهان در سال 2015 و در سال 2024 فلوشیپ بنیاد فیلم بریتانیا هم به اون اعطا میشه. همیشه جملات عجیبی رو توی فضای سینمایی راجع به کارهای کریستوفر نولان میشنویم. مثل این جملات: کریستوفر نولان یک جادوگره که با فیلمهاش ذهن ما رو هیپنوتیزم میکنه. نولان میتونه حتی یک دفترچه تلفن رو به یک شاهکار سینمایی تبدیل کنه. فیلم‌های نولان مثل پازل‌هایی هستن که هر بار اونها رو تماشا می‌کنین قطعات جدیدی رو کشف می‌کنین. کریستوفر نولان تنها کارگردانیه که میتونه زمان رو به عقب برگردونه و ما رو به آینده ببره. کریستوفر نولان میتونه با یک دوربین و یک تکه کاغذ یک فیلم علمی تخیلی بسازه که شما رو به فکر فرو ببره. این جملات دقیقاً به خلاقیت و نوآوری کریستوفر نولان توی فضای سینمایی تاکید دارن. یک سری از بازیگرهایی که با کریستوفر نولان همکاری کردن و کریستوفر نولان همیشه اونها رو به عنوان بازیگرهای شاخص و خوب کارهاش معرفی میکنه. کریستیان بل که توی دارک نایت همراهش بوده، مایکل کین که در 3 فیلم پرستیژ، دارک نایت و اینسپشن نقش بسیار مهمی رو ایفا میکنه. کلیان مورفی که توی اوپنهایمر اسکار رو برنده میشه، توی فیلم دانکیرک و اینسپشن هم حضور داره. هیت لجر که توی فیلم دارک نایت اون هم متاسفانه بعد از اینکه فوت میکنه جایزه اسکار رو برنده میشه و آنا هاثوی که در فیلم دارک نایت رایزز و اینترستلار با کریستوفر نولان همکاری داشته. کریستوفر ادوارد نولان در 30 ژوئیه 1970 در لندن انگلستان به دنیا میاد. پدرش برندن نولان نویسنده تبلیغاتی و مادرش کریستینا مهماندار پرواز و معلم زبان انگلیسیه. اون 2 برادر داره به اسمهای متیو و جاناتان که اسم جاناتان رو همیشه کنار کریستوفر نولان توی خیلی از فیلمهاش به عنوان نویسنده و کارگردان میبینیم. بعد از تحصیل ادبیات انگلیسی در کالج لندن تعدادی فیلم کوتاه میسازه که در سال 1998 فیلم فالوینگ رو میسازه که اولین کار بلند کریستوفر نولانه. بعد از اون وارد داستانها و روایتهای غیرخطی و معکوس خودش میشه توی فیلم ممنتو در سال 2000. طبیعتاً به شهرت رسیدنش با فیلم The Dark Knight بود که سال 2005 این اثر رو خلق میکنه. فیلم‌های اینسپشن، اینترستلار، تنت و دانکیرک به ترتیب سالهای 2010، 14، 17 و 2020 منتشر میشن و در سال 2023 همونطور که گفتیم با فیلم اوپنهایمر به اسکار میرسه. امیدوارم که تا این لحظه از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. اگر فیلمی از کریستوفر نولان براتون از باقی جذاب‌تر بوده حتما توی کامنت ها برای ما بنویسید که بتونیم راجع به اون هم ویدیویی بسازیم و اون رو تحلیل کنیم. اگر سبک فیلم سازی نولان براتون جذاب بوده حتما فیلم‌هایی از این کارگردان رو که ندیدید ببینید که قطعا دنیای جذابی رو از دست خواهید داد اگر اونها رو تماشا نکنید. ممنونم از اینکه کانال رو دنبال می‌کنید، سابسکرایب میکنید و ویدیوها رو لایک میکنید. برای اینکه ویدیوهای جدید رو از دست ندید حتما زنگوله کناری رو بزنید که به شما اطلاع بده و نوتیفیکیشن براتون بیاد برای ویدیوهای جدیدی که داره ساخته میشه. من احمد هستم و اینجا سینمالوژیه.